بونژوراتی، سلام، من غزلم، به خونه من خوش اومدین. به خونه من خیلی خوش اومدی. من یه ساله که تقریبا میشه گفت یه ساله که اومدم استانبول. قبلا ایران گرگان زندگی میکردم. خونه قبلی که داشتم 3 سال مداوم و پیاپی اونجا زندگی کردم. خیلی خونه دوست داشتنی و خوبی بود، پر از خاطره بود و خیلی جالبه که من وقتی اومدم اینجا، وقتی وارد این محل شدم، وقتی تو این خونه اومدم، قبل از اینکه اینجا رو بگیرم واسه خانواده‌ام ویدیو کال میکردم و همشون یک صدا میگفتن چقدر اینجا شبیه خونه گرگانته، چقدر این محل شبیه همون محلیه که داشتی زندگی میکردی. الانم که داره شکل میگیره، دارم دونه دونه عناصر رو اضافه میکنم، دقیقاً داره همون شکلی میشه تا جایی که خواهرم بهم میگفت کپی پیست کردی، هر چی که اینجا داشتی اونجا هم داری اضافه میکنی به خونه. خب من فکر کنم واقعیت اینه که شاید تا حدودی بعضی‌هاش تصادفی باشه، شاید بعضی‌هاش فکر شده باشه، ولی چیزی که خیلی خیلی برای من این روزا بولد شده و دارم بهش فکر میکنم اون آرامشیه که خب من اونجا آرامش و اون همه خاطره که توی اون خونه داشتم و احساس میکنم دلم میخواد اون عناصر اینجا دوباره تکرار شه، انگار اون آرامش و اون شادی و اون دلخوشی ها انگار با اون عناصر برمیگرده و این خیلی برای من چیز جالبیه که الان اینجا داره این اتفاق میفته. این اتاق خیلی برای من عزیزه به خاطر اینکه گفتم ساعت خیلی زیادی رو من اینجا میگذرونم. حالا صرفا مربوط به این اتاقم نمیشه. من ایران که بودم استادیوم دوباره توی خونه بود، فضاش از اینجا خیلی بزرگتر بود، ساعت خیلی زیادی رو میگذروندم توش. حتی دوستام، مهمونا، همه که می اومدن اونجا دور هم جمع می شدیم. مخصوصا که یه قانونی خونه من داره، نو اسموک. اونجا در واقع استودیوی من توی ایران یه تراس بود، یه تراس خیلی بزرگ بود که من تبدیلش کردم به استودیو و یه پنجره خیلی بزرگ داشت. فکر می‌کنم دیده باشی توی اینستاگرام من. بچه‌ها اونجا جمع می‌شدن دیگه. حالا اگر می‌خواستن سیگاری بکشن، می‌خواستن دورم بشینن صحبت بکنن، همونجا تو همون استودیو همین اتفاقا میافتاد. حالا جالبه که اینجا هم دوباره داره همینا تکرار میشه. یعنی من وقتی برام مهمون میاد مثل الان، اول میارمشون اینجا، اگه تو روز بخوان بیان مخصوصا اول میایم اینجا میشینیم، حرف میزنیم، صحبت میکنیم در حینی که من دارم کار میکنم. این نورم که میبینید چقدر قشنگه. من مخصوصا این اتاق رو انتخاب کردم برای اتاق کارم چون نور خیلی زیادی لازم دارم که طبیعی باشه. یعنی صرفاً با نور موضعی نمیخواستم که فضا نور داشته باشه، میخواستم این نور طبیعی هم تو اتاق باشه که وقتی دارم کار میکنم چشمم و دیگه نور موضعی خیلی چشمم اذیت میکنه، چشمم اذیت نشه. من همه دوره هامو اینجا ضبط میکنم. وقتی میگم اینجا منظورم اتاق کاریه که توی خونه است. گرگانم که بودم باز توی همون استودیو، توی همون اتاق همه دوره ها، همه ارتباط ها با هنرجوها، همه لایف ها، همه چی توی این اتاق شکل میگرفت و انجام شده. الانم روندش همون شکلیه، فرق خاصی نکرده. فکر می‌کنم فقط لوکیشن عوض شده. کلا استانبول بودن من خیلی موقتیه، بنابراین این خونم موقتیه. به خاطر همین دیگه نتونستم خیلی دیزاین خاصی انجام بدم، یعنی به دیوار چیزی نزدم، وگرنه باید کلی اینجا تابلو بورد، همون چیزایی که توی استودیوی گرگانم داشتم اینجا هم باید میزدم که میدونین یکم همه چی انگار ارگانایزتر، راحت‌تر میتونم از وسایلم استفاده کنم. ولی اینا رو میخواستم نشون بدم. اینا رو میبینی من اینا رو از ایران آوردم. این
روی اینو خودم هم گلدوزی کردم، یه شقایق البته به نیت فامیلم. اینا رو از ایران آوردم، خیلی سعی کردم با یه چیز ظریف و کوچولو به دیوار بزنم که دیگه مشکل ساز نباشه. دیگه اینکه وسیله هامو همه رو دوباره اینجا خریدم. من کلا قصد داشتم همه چی رو آپدیت کنم، ولی خب دیگه اینجا که اومدم همه چی رو از نو خریدم. اتفاقا یه ویدیو هم دارم توی یوتیوبم که این میزا و کمد و این فایل و همه رو خودم مونتاژشون کردم، چون من خیلی کلا کاری که با دست انجام میشه و قراره یه چیزی خلق بشه خیلی دوست دارم. اینا رو خودم مونتاژ کردم و واقعا هم از مونتاژ کردنشون لذت بردم و فکر میکنم که اینم بخشی از خونه است دیگه. اینکه بخوای دیزاینش بکنی، یه بخشش هم میتونه این چیزای تأسیساتی و ساخت و سازی و اینا باشه که من سعی میکنم تا جایی که میتونم و از پس خودم برمیاد خودم انجامشون بدم. خب من 2 میز یه شکل گرفتم که دلیل که این میز رو انتخاب کردم این بود که میشد ارتفاعش رو تنظیم کرد. من وقتی که بخوام پارچه بزرگی رو برش بزنم با این میز که میز اتوه، حالا اینم داستان خودشو داره، کنار این میذارم و هر 3 تا کنار هم دیگه میز بزرگ به من میدن که اگر بخوام لباس عروس برش بزنم راحت میتونم روی این برش کنم. این میزم میز اتو نبوده، در واقع یه میز بار بوده که من سفارش دادم، چون میز اتوهایی که توی بازار هست این پهنا و این طول رو به من نمیده. من برای کارم یه میز عریض نیاز داشتم، به خاطر همین این میز رو گرفتم و خودم روکش کردم. خیلی کار کردن باهاش راحت تره. چرخام که هر 2 تاشو اینجا خریدم مجدد. اینجا ضبط میکنم پروژه هایی که برای دوره ها هست. معمولا هم لباس ها رو برای خودم میدوزم که هم پروشون و هم عکاسیشون و هم اینا بتونم انجام بدم برای دوره هایی که واسه هنرجوام ضبط میکنم. بیشتر تایمم اگه بخوام بگم بهت بگم اینجا میگذره، یعنی من تمام تایم روزم تو این محدود است. اینجا چرخ میکنم، اینجا اتو میکنم. حالا واسه بقیه کارا مثل اتود زدن، مثل اسکچ کردن، یا اگه بخوام مثلا با لپتاپ کار کنم دیگه میرم اون طرف. دخترمو من مانکنمو میگم دخترم، این دخترمو اینجا خریدم و چون سر داره شب که میام تو اتاق یادم میره اینو دارم، یهو میترسم. خیلی ترسناک میشه شب که نور میفته روش، یهو بعضی وقتا واقعا ترسناک میشه. دارم کم کم بهش ولی عادت میکنم. این کتابخونه من خیلی خوب، اینجا کتابخونه که در واقع دیگه وسیله توش چیدم، دیگه کتابی توش نیست. کتابامو نیاوردم از ایران، فقط چند تا کتاب تخصصی مربوط به کارم آوردم. بقیه کتابام همراه با کتابخونه خونه خواهرمه که حالا اگر من بنا بود که اینجا دیگه واقعا بمونم استانبول، حتما همه رو میارم چون واقعا خیلی کتابای ارزشمندیان. این دامی منم داستان خودشو داره. وقتی گرگان بودم یه دونه دیگه داشتم، حالا اینو اینجا خریدمش. کار ما این بود که جمعه ها با نخ و سوزن و دوربین و دامی پاشیم بریم توی طبیعت، که خب من کلی هم ویدیو و عکس ازش توی اینستاگرامم دارم. اونجا میرفتیم، من ایده پردازی میکردم، اسکچم رو در واقع با خود پارچه می آوردم روی مانکن، دیگه با کاغذ و قلم نبود، مستقیم چیزی که تو ذهنم بود روی دامی می آوردم. من کلا بچم که بودم همیشه توی خونه یک گوشه تنها واسه خودم گیر می آوردم. نه اهل تلویزیون بودم، نه اهل بازی های خیلی گروهی بزرگ، یعنی همیشه خودم رو یه جوری سرگرم می کردم. فکر کنم برای همینه که الانم تو تنهایی وقتی که تنهام خیلی راحت میتونم طی کنم، مخصوصا توی
خونه که کار منم تو خونه است، واقعا برای من خیلی راحت میگذره. همیشه یه کاری برای انجام دادن دارم. حالا گاهی کتاب خوندنه، گاهی خلق کردنه، گاهی هم که هیچ کاری نیست واسه انجام دادن، باز من خودم رو با این چیزا سرگرم میکنم. هم باعث میشه که روی کارم مسلط تر بشم، هم باعث میشه که یعنی خودم رو سعی میکنم جای هنرجو بذارم و ببینم که چه سوالایی ممکنه تو حین کار برای هنرجو پیش بیاد. ما کلا تو خونه همیشه همینطوری بودیم هممون. یعنی مثلا من میدیدم مامان بزرگم، حتی شغل آب و اجدادی خانواده ما هم از طرف مادری هم از طرف پدری خیاطی بوده و هنوزم توی خانوادهمون هستن افرادی که شغلشون خیاطیه. مثلا یکی از داییای من خیاط کت شلوار مردونه میدوزه. خب همه اینا فکر می‌کنم باعث شده که آینده شغلی من یه جورایی انگار از همون بچگی مشخص باشه که قراره چه اتفاقاتی بیفته. یادم بچه بودم مامانم یه دونه از این چرخ مشکی‌ها داره، هنوزم دارتش البته. همیشه با اون خیاطی میکرد، واسه ما لباس میدوخت. از یه جایی به بعد دیگه انگار مامانم استعفا داد، من نشستم پشت اون چرخ برای کل اعضای خانواده لباس دوختم. هنوزم اون چرخ هست، حتی من یه دونه دورم با اون چرخ ضبط کردم، چون یه حس نوستالژیک خیلی بامزه‌ای داره. من فکر می‌کنم خونه ها و اتفاقاتی که تو خونه ها میافتن، به خصوص تو دوران کودکی، خیلی نقش مهمی دارن توی آینده بچه ها، آینده همه آدما. اینکه شغلی که انتخاب میکنی یا محل زندگی که در آینده انتخاب میکنی، محیط کارت، آدمای اطرافت، فکر کنم واقعا از اون شرایطی که توی خونه تو دوران کودکی طی کردی، اون شرایط خیلی کمک میکنه که شاید تو همون سن کم بفهمی که قراره چی کار بکنی، قراره چطوری پیش ببری آینده‌تو. همین صدای قیچی کردن پارچه برای من حکم مدیتیشن داره. وقتی پارچه قیچی میکنم صداشو میشنوم یا کاغذ قیچی میکنم، واقعا البته هر روز از صبح من موسیقی هم پلی میکنم با صدای موسیقی. این دوتا که ترکیب میشه برای من از 1000 تا مدیتیشن که یه گوشه آروم بشینم واقعا بیشتر قوی تر عمل میکنم. گاهی یه جوری غرق کار میشم که اصلا زمان و مکان فراموشم میشه. بعد صدای صحبت بچه ها که توی بیرون تو کریدور میاد یا توی حیاط دارن بازی میکنن میاد، تازه اون موقع یادم میفته، چون دارن ترکی صحبت میکنن، تازه اون موقع یادم میفته که من دیگه گرگان نیستم و الان استانبولم. ولی فکر میکنم این حال و هوایی که توی خونه ما ایجاد میکنیم، میسازیمش، فرق نمیکنه کجا باشیم، تو چه خونه‌ای، تو چه شهری یا حتی کشوری. اون حسی که ما خودمون داریمه که همراه ما میاد و اون خونه رو، وگرنه اینجا یه 4 دیواریه با یه سقف که میتونه هر جای دیگه ای باشه. وقتی من میام توی این خونه، همه جزئیات زندگی خودم رو با خودم میارم اینجا و اگه من برم کس دیگه ای بیاد، اون جزئیات زندگی خودشو میاره اینجا. من فکر میکنم البته خونه یه شیء فیزیکی نیست، صرفاً یک 4 دیواری با یه سقف نیست که محل حفظ کردن ما از سرما و گرما و یا دادن امنیت، صرفاً این نیست. من فکر میکنم خونه یه شخصیتی داره مثل خود ما که کم کم اگه باهاش ارتباط بگیری، کم کم اون کاراکتری که داری رو به خونه میدی، یا حتی میتونه برعکس هم باشه گاهی اوقات. و فکر میکنم هر چقدر خود ما زندگی پویاتری داشته باشیم، این پویایی رو به خونه هم میدیم. برای من این شکلیه واقعا. خونه جاییه که دیگه جا نیست، میدونین، دیگه یه چیز فیزیکی نیست. برای من دیگه یک مفهوم خیلی عمیق‌تری پیدا میکنه. دیگه نمیتونم بگم جا یا یه لوکیشن خاص. همین امروز اگه قرار باشه من همه اینا رو جمع کنم برم توی خونه دیگه، اونجا هم همین فضا رو میتونم برای خودم بسازم. همین آرامشی که اینجا دارم یا ساعتهای کاری که اینجا طی میکنم، همه اینا رو میتونم اونجا هم برای خودم بسازم.
اینه که به نظر من به خونه مفهوم میده، وگرنه فرق نمیکنه شما کجا باشین. کلا به نظر من خونه از وقتی حس و حال خونه میگیره که توش بوی پختن غذا بپیچه، ادویه بریزی تو غذا که داره رو گاز پخته میشه، این بوی ادویه بپیچه تو خونه. حالا یه چیزی بامزه بگم، ما کلا تو تمام دوران زندگی من، حالا چه اون موقع که هنوز خونه پدرم بودم چه بعد از اینکه مستقل شدم، یکی از رسومات خانواده ما این بود که بر روز اسباب کشی لوبیا پلو داشته باشیم. یعنی حتی برای مامان من، برای ماها که بچه‌هاش بودیم هم اسباب کشی می‌کردیم، باز لوبیا پلو اون روز می‌پخت. بعد یه دفعه تو همین آخرین باری که اسباب کشی داشتیم، مامانم به جای لوبیا پلو کتلت درست کرد. بعد هممون اینطوری بودیم ما لوبیا پلو رو می‌خوام، این چرا کتلته؟ بعد لوبیا پلو باشه. کلاً اینجوریه دیگه. غذا هم فکر می‌کنم خیلی انگار هویت میده به هر خونه‌ای. آشپزخونه اون خونه خیلی هویت میده. منم کلا آشپزی کردن رو خیلی دوست دارم. محیط آشپزیمو همیشه سعی می‌کنم یه جوری باشه که خیلی دوستش داشته باشم. مثلا اینجا این پنجره خیلی حس و حال خوبی داره، می‌دونین؟ با وجودی که اینو اگه باز کنم می‌بینین این کاملا مشرف به کوچه است، ولی یه چیز بامزه که تو استانبول هست، من اصلا تو ایران تجربهش نکردم، این احساس امنیتیه که شما انقدر خونت تو کوچه باشه یه جورایی ولی احساس امنیت کنی. در این حد که مردم اینجا توی تراساشون، حتی اگه اینطوری مثل تراس خونه من هم کف باشه، مبل و صندلی و همه این چیزا رو میذارن، اصلا رها میکنن. یعنی مثلا اگه امروز گذاشته شاید 1 سال همینطوری توی این تراس باشه و میدونه که هیچ اتفاقی نمیفته واسه مبلمان بیرونش. حالا من که هنوز نذاشتم اینجا، ولی قصد دارم که به زودی حتما منم بذارم، چون واقعا حیفه از این هوایی که بیرون انقدر تمیزه استفاده نکنم. من خیلی چیزا رو از ایران آوردم همراه، چون واقعا به هم حس خوبی میدادن. مثلا این دستباف مامانم رو آوردم، خیلی دوستش دارم. اینجا تو آشپزخونم گذاشتم که همیشه جلو چشم باشه. مثلا این پرده رو، اینم خیلی داستانش بامزه است. من اینو چند سال پیش از استانبول خریدم به عنوان رومیزی. این رومیزی بود، ولی خب هیچ وقت هم استفادهش نکردم. قسمتش این بود که برگرده دوباره استانبول، اینجا پرده آشپزخونه خونم بشه. الان بوی ادویه ها پیچید دیگه، میتونیم بگیم غذا تقریبا آماده است. ببین ایران که بودم آشپزخونه‌ام خیلی بزرگ بود، فضای کافی داشت. بعد مهمونام که می اومدن، حالا دوستان مهمونا، یا همه با هم اکیپی تو آشپزخونه میشستیم در حالی که من داشتم آشپزی میکردم، یا همه با هم تو تراس بودیم. یعنی از این دو حالت خارج نبود. حالا من اینجا واقعا خیلی ناراحتم که این دیواره اینجا، این آشپزخونه اینجا انقدر کوچیکه. یعنی اگه این خونه مال من بود، این دیوار رو کلا حذفش میکردم که اینجا به سالن وصل بشه، محیط بزرگتر بشه، بتونم با دوستامم اینجا وقت بگذرونم. یعنی فقط توی مثلا نشیمن یا توی اتاق کار نباشه. میدونین آدم وقتی داره آشپزی میکنه تایم زیادی تو آشپزخونه است و تمام مدت مجبور نباشه که تنها باشه، مهمونا یه جای دیگه نشسته باشن. حالا تا اینجا اینا رو بهتون نشون بدم. من ایران تو اون خونم یه دیوار خیلی بزرگ یادگاری ها داشتم که
متاسفانه الان نتونستم هنوز بیارمشون اینجا. چند تاشون رو آوردم، مثلا این مگنت هایی که اینجا دارم همشون از اینا که خب همشون مال اینجان، ولی اینو مثلا دوستم از سوئیس برام فرستاده، یا مثلا اینا کارهای دستی خواهرام مگنت درست میکردن. این دوتا تنها عکساییه که من از ایران آوردم از خانوادم، من و بابام اینجام که من و بابام و مامانم و داداشم. دوست دارم، واقعا دوست دارم که همه اون یادگاری ها رو دوباره هم شبیه همون دیوار دوباره اینجا داشته باشم، ولی از اونجا که میگم هنوز اینجا موقت هم معلوم نیست چی میشه، واسه همین دیگه نیاوردم. این خونه باز یه طور دیگه من رو به گذشته وصل میکنه، به خاطر اینکه اینجا مثل اون خونه‌هایی که تو بچگیام میرفتم هر فضایی جدا، حتی آشپزخونه در داره، سالن نشیمن در مجزا داره، همه فضاها تفکیک شدن. من یاد بچگیام میافتم، خونه مثلا عموم یا خالم اینا میرفتیم، همشون هر اتاقی، هر مثلا سالن پذیرایی نشیمن، همشون فضای مجزایی داشتن و در داشتن و شما باید وقتی میخواستی وارد بشی باید در رو باز میکردی. اینجا هم همین طوریه، یعنی فکر میکنم یه جورایی معماری ترکا خیلی این مدلیه که فضاها قشنگ پارت پارت همه جدا شدن. مثلا اینجا اتاق خوابمه، من در رو بستم، اینجا هم که اتاق کارمه، با هم اینجا بودیم صحبت کردیم. اینجا هم نشیمنه. تو نشیمن نمیتونم بگم ساعتهای خیلی زیادی رو میگذرونم، ولی وقتی مهمون داریم خب مسلما میایم اینجا میشینیم، اصلا حس خونه است بیشتر. میدونین تو اتاق کارم خیلی جو کاره، ولی اینجا دیگه واقعا حس خونه است، اون ریلکسی که میخوای بکنی. این فرشه از ایران اومده، خیلی برام ارزشمنده. اینو مام بزرگم بافته، تقریبا شاید مثلا 50-60 سال پیش این حدودا. چرا عزیزه؟ چون یه دور خونه همه بچه‌هاش رفته، در نهایت هم اومده اینجا که من نوشم اومده اینجا استانبول. هر بار نگاش میکنم یاد کل خانوادم میافتم، خانواده پدریم، و این خیلی برای من حس خوشایندی داره. از اونجا که من خودم خیلی مهمون زیاد دوست دارم که رفت آمد باشه، همیشه همه بیان دور هم باشیم، این مبلو جدید گرفتم. مبل قبلیم خیلی کوچولو بود، خیلی مناسب این نبود که بتونیم دور هم راحت بشینیم. اینو گرفتم، تازه اومده و تو اولین مهمون من هستی. یه چیزایی تو این خونه هست که هنوز سلیقه من نیست و خب من نمیتونم اصلا عوضشون بکنم، مثلا مثل این لوستر، مثل این کاغذ دیواریا، اینا ثابتن، من اینا نمیتونم تغییر بدم. ولی خب سعی کردم با دیزاینی که میکنم، با جزئیاتی که خودم اضافه میکنم، سلیقه‌ام نزدیک بشه. حالا دیگه اینا رو هم چشم پوشی کنم فعلا. گفتم موقته، همه چی موقته، یه خونه موقت با خیلی جزئیاتی که موقته، معلوم نیست که چقدر بخواد، یعنی من چقدر اینجا بمونم که اینا همراه من باشن. یه چیز دیگه هم که آوردم خیلی برام عزیزه، عکس آنجیه. این عکس چند ساله تو این قاب نشسته، من آنجی رو نتونستم بیارم ولی این قاب رو آوردم و هر بار نگاش میکنم، چشماشو نگاه میکنم، انگار کنارمه. یکی از تجربه های خیلی خوب من تو زندگی حضور آنجی تو زندگیم بود و هنوزم هست. البته الان ایران پیش دوستمه و از اینکه اونجا انقدر خوشحاله منم خوشحالم. بیا بشینیم یه قهوه با هم بخوریم. خیلی خوش گذشت، واقعا روز خوبی بود. من دیگه برم کارامو بکنم برای فردا که یه عالمه کار دارم. خدافظ، ابیانتو.